مهراب کدومتونی؟ خودمم. یاد بیرون ملاقاتی داره. جناب سروان نمیدونی کیه؟ نمیدونم، یه نفر به اسم مصطفی جمشیدی. میشناسم ولی خیلی وقت ندیدمش. سلام مهراب، خوبه داداش؟ چی شد؟ چیکار کردی؟ خوبم مصطفی، فعلا که میبینی. حالا چی شد؟ خانواده‌اش رضایت میدن یا نه؟ انگار تو کتشون نمیره، بی تقصیرم. یا امام رضای غریب، مگه حکم دادن؟ ده زبون واکو دیگه. آره دادم. قصاص. همیشه ردی شدی ازم ولی نگام نمی کردی. دلم خوش بود که شاید ندیده. یادته میگفتی نقاشیت خوب نیست، کجایی ببینی عشق چه دردی کشیده. خبر رسید به رفیقم، رفتم زیر تیغ. رفته امام رضا واسه پابوسی. نیومدیم ملاقاتیم ولی یادت باشه سر تو بود این دعوای ناموسی. گفته بودم توی این محل غیرت من تکه، میکشه هر کسی که تیکه بندازه به اون. من هنوزم همونم که میونه یه لشکر، همه به دست سالم میام بیرون. گفته بودم سر این یکی حساسم، گفتم سر این یکی ننه بابا نمیشناسم. یادته گفته بودم هر کی دست بزنه بهش مولا قسم جفت دستاشو میندازم. دست تو بردار از این خاطره همسار و سفر، عشقای دوزاری و چشیدم قلم پایی که پا بذاره رو مردونگی. خط قرمز دور تو کشیدم برده نمونم که برات دلا بشم کولی بدم. گوشم سال تو رو بریدم انقدر حرص نخور جوش نزن گرد زمین. منتظر از باشم به هم رسیدم. همیشه یه جایی میرسی که زانوهات بیشکنه، اونجاست که باید بفهمی دور زمونه بیشتره. یه جایی هست که همه کاروبارت افسوسه، یه مریض روحی مونده با قرصای هر روزه. گیر کردی توی قفس خواهشت پروازه، تا شاخشی واسه هر کی میگه میری برو دروازه. خندت طولانی نشه وقتی خط میکشی دور من، اینو شنی دیگه ته هر خنده ای گریه از گل من. چقدر بهت گفتم بمون نرو گفتم نمیرم نباشی نرو میری برو ولی دلت تنگ میشه گاهی. روزی که واسه تو دیگه نمونده راهی. نگذار یه روز میشی پشیمون، نگذار یه روز میشی پریشون، نگذار دلم بی تو میمیره، نگذار صدام بی تو میگیره. فهمیده زیر تیره آخه سجده های این روزاش طولانی شده. انقدر به خاطرت گرد و خاک به پا کردم. هوای این شهر بدجوری توفانی شده. بعد آتیشی که تو این دلم بپا کردی میندازمت پشتم مثل کوله پشتی. توی خونت یه جو معرفت نداشتی. تو ما رو کشتی. دیوونگی میاد سراغم، دل شوره دارم که کجا میره کجا میاد. کارم شده سردم هنو منو نشناختی، من هنوز همون عاشقم که کس بری کشتمت به مولا بی برو برگرد. هنوزم مخماتو دوست دارم و عشقات منو به گریه میندازه، صدای قلبم میکوبه به ابوالفضل. تو وقت داری برگردی وگرنه میکشم این سیغا رو رگام. اینجوری خوبه مثل
کشیدم و کشیدم تا خون بره جون بره آخه بدجوری خسته بودم باری نبود که توی قلب من میمرد اون با نگاه های عجیب کفر منو در می آورد هرز می پرید من کشتمش در فکر کشتمش من اون بد لعنتی و با عشق و لبخند کشتم پرونده هم کامل شدن با چند تا سیگار و یک در پی اثبات یه جرم با عشق و لبخند کشتمش انکار میکرد حرف منو وقتی که چشمامو میدید گناه تازه‌ای نداشت فقط